سر دست تو را با دست بگیرم ای جان محبوب، آخ به دل دارم که من ترپش بگیرم. های های تو آهو بره من و شکاری ای جان محبوب. سلام علیکم. خیریت جانجوری شکر فضل خدا. خیریت جانجوری. کجا هستی؟ چه کار میکنی کجا جان؟ اولا پیار مسر زمستون شده چند تا براتیم به می گنج خودینو چند تا همی تا برکات تبدیلی بخریدین که تا به سر با را بخیر جمع کنی همی بر آدمو بر را گم میبری. این شیشه گوسفندا تو کجاه؟ ببردیم اینا بزیدون طبخچه دارم بسته کردون سگرم یله کردون که گرگ شغال نندازه خود خوب پرکونار بخور. خیلی؟ بله بفرمایید. من دیروز از این غلی بالا ماما اسلام رو میشناسی؟ بله ها. انا دیروز براتون همین دیوالای داره به حساب 500 متر بیشتر هم شاید بشه. همون ماما اسلام قصابه بگی؟ قصاب خیلی بینی ها. بشناختم. مامدام پیار ممره میکنه به پیشی میگه برو هجو 2 کیلو گوشت و صبح میرم میسترم با پولای پیار ممیده خوب آدمی. انا برفتم همین زمین دایاتی بگرفتم گفتم انا برای یک نفر میگفتم که بیای خودی مکار هر چی که من سعی کردم بتامیدی فلان هیچ کس بیکاری هر کس به سر کار داری بیا بغیر همین برور تو گیلک بیکار تو باشم یا آدم از کوچه یا تا از کوچه یا تا از کوچه گفتم اگر بیکار بیا قرار همین خودی مکار کنم اب بیکاری کرده هر چی هم مست باشه ما بزو ماش میدم نمو که مثلا بگم 100 روپیه میدم یا 150 روپیه مثل مردمای کور میبرم به سر کار لالا روزم هر چی که به مزدوری به مردم میدم من بزی مزدوری میدم روز 300 و 200 دیگه ما به قرار 300 روپیه میدم. خوش خیر بینی. بیا همینجا خودم کار کنه. خداوند شما رو به دین دنیا کنه. کجا هست برار تو؟ گیلک برار می به سرای. خوب لالا نورالله مدام فکر نکنم گیلک برار می بیایی. برارمه کار خوبی است. 1 ماه 2 ماه 3 ماه 4 ماه می کار ما ادامه داره. بزی زودی هم خلاص نمیشه. به می 3 4 ماه خودم کار کنه کمه. با فکر نون شکه خربزه و بغسی ازی گاب نشه که من نمیرم. لالا نورالله دم برات 1 لقمه نون مغاری بده و نون به سونی به دست نمیای. باور به خدا بکنیم که نیه تو 1 روپیه به دست نمیگیریم. عدی رفتاد خروار خاک بیرون میشه. حالا من چیکار کنم؟ با من خبری میدی؟ شما فقط برار من شمار دارم. به خیلی خوشی ما به سرا برم به گیلک برار خوب بون گفت خوب ما به شما زنگ میزنم اون صبح صبح رای میکنم. خوب ما دل جامم خدا حافظ. خدا حافظ. خوش پس می تو برم سه کنم تعدی چی گپاه. آخری آخری هرچی بگم مرزاندیم که مرزان ما ببره به دکتر میگم نه کوی تو آدم بیعقلی که تو بستونه بابا ما آدم بیعقلیم که من بستونم آدم بیعقل میستونه از من هوشیارتر به دنیا نیه از من با عقلتر تو خوب نگاه کن تو خوب گیلک نگاه کن تو ای زندگی هدی ای کار هدی ای شغل هدی ای هنر هدی ای لاف کنه ای که لافتا به چرده وقت پیش نکو برارمه ای خود خوب به نجوری و دردمندی نده خود خوب از اوفنالش نندم به فکر کارباری شو به فکر آینده خوشو به فکر عدیب شو که سوار تو زنی می خونی می بچی می زندگی می ای آخر آقابت تو چه کار میشه اگه ما دروغ بگم که ناجور نباشم هرچی گناه کردی به گردنمه خواره که ناجور یعنی چی؟ بیا برو خود یمین نورالله کار کن گیلک یلا کن عددی کارا خوب چه کار کنم خود نورالله؟ بیا برو دیوار چینی داره خود یا برو قرار کرده دیوار بچی روز مزدوری به تو هرچی میده مثل بشی به تو میده بیا برو بابا جان تو اگه به گفت میفهمی
من میگم دکتر گفتن که با 4 ماه خونگر وزی کلوم بزی کلوم نکنی کسی دکتر هم اثر تو نمیتونی نفهمی آخه تو من دیوار من نیرالله مرتکه کلاور داره دیوالا مرتکه بردشت کلاور میستونه بابا ما خودی نورالله تیره میکنم تو نه به پول فکر داری نه به کار فکر داری نه چی صبح برو نمازدگر بیا پول ریستو همیستوندن عدمه بجمع از نورالله گردن من از ارغم نورالله میکشم بیرون تو دیگه چی میگی؟ به فکر خوشو تو میگه ما چه من دیگر رئیسو ما چه ما تو بزیر دست ما کار کنم دیگه جو کار نکنم 15,000 اما تو ما چه میدم یا نمیدم سال یا ماه ما چه چند روز خود قیافه میگیره میگه یعنی تا یاده کرد میگه برو آره یعنی بردارد پروخو که پر مبارک تو نببینو تو خوب نگاه کن 7 شرون درود میشدی تو ال ندیده تو رو خوبی کشی بخی برو دستری خوبی شد این دیگه نرسی چه کار میکنی گیله ولی چی میگی برارمه گفت بگو که ما بفهم چی؟ چی؟ از فکر به حال حقوقه ای رقم نمیشه چی فکر بالا خود کن؟ تو خوب نگاه کن حالا دیگه زن به دردم چی میخوره؟ تو اصلا برا مال 60 تا زن به ما بده توی چی بکاره به دردم چی میخوره؟ برارمه همی تو فری شو خودی همی نعنه قلمقلو نمیکردی جنجال نمیکردی که من زن مایو من خونه مایو من زنده مایو زندگی مایو شما چرا به فکر من نمیزی؟ براجو به فکر نون چو که خربزه اوه تا بکه نانه میگم نانه ما دکتر گفته خربزه نخوری که خربزه کلا هم مرض گفته که به تو نقص داره تو میگی خربزه بخوره دیونه سرقی مهدی میگویی بطالیه ضرب المثالیه یا مردم بابا من ناجورم تو بیا من اینجا بابا بفعل و مثال میگی بگل میگی ندنی همی دوار همی تا به صلاح سر تو ندنم که یک از بخوری 6 تا همی دیوار آخه بابا وقتی تو دیگه به خوبی خود نمیفهمی انا میرم عباس رنگار بذارم خدا قرار کرده میرم سر کن این دیگه پیش تو بشینه چکار از تو که این جایگاهی دینیه الان من میرم زنگ میزنم به خاله خود میگم خاله عباس خود چی خدایی نکنه به نزدیکی میبره به کاغذ بود بزی به شغالگیری تو به این کارا قصد نمون به شغالگیری لیلی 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 جان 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 مرا کشتی پرمان لیلی قشلاق نامدی وای وای مرا کشتی پرمان سلام علیکم مامان نورو جان اشتری جان جور خیلیاته شکر چی گپایه چه کار میکنی با دهنه رو میکنی مامان نورو یک دقیقه بل نزنیم شما خب بسته که بیا مادم به شما کار دارم خب بگو امین نورالله که میشناسیم نورالله دایچی خب یک کمک دای گرفته به ما گفته برو با برو خود گیلک بگو بیای اگه بیکار خریم برای چند روزی دای بچینه روز هرچی بشه برای امیدم واسطه باشه 2 ساعت 3 ساعت برای امیدم خب ما برفتیم به گیلک گفتیم گیلک برار من میگن نه من مریضم و من دایچینی نمیتونم و من بیکار نیم و چه کارم فلان گفتم نمیری به خاکی که نمیری 33 بلای مبرد تو که نمیری حالا کم گفتم باشی بیا پیش شما فکر کنم اگه عباس بگذاریم ما و عباس برین خدی همین نورالله چند روز همین دیوال چینی داره برین خودی کمک کنی چی میگی؟ عباس بگذارم بله عباس درساخ میخونه کجی جان خود تو نمیفهمی درس میخونه خیلی مامون چند روزی به مکتب نرم خاکی 3-4 هزاری بگیریم یه غلقه خودی ما بره بید یعنی ایتا مامون رو یعنی کجی جان ما بچه خوره کن کنجگو گیل تیار کن و دست داچین گیل بده ما تبر نگذارم که برای درس نه دیگه چند روزی نریم از این دای کنی چی فایده بمه؟ ادی درس خوندن چی فایده؟ گر دهنم من خیلی آدمایی که درس خونده تحصیل کرده آل گل ماشین گل رو خود میفروشه خیلی فایده شما به قدر سواد نمیفهمید شما بفهمید مامون رو حالا چی میگیم؟ چکار کنم؟ نمیخونم بچه خوب درس میخونم چی؟ سلام علیکم نمیخواریم نه
مامان نوروز برات درس نگردیم اما مثلا نشنیدین که بگه به فکر نون شو که خربزه اوه حالا کم شما دور خود نبینیم امروز خود ببینیم بجی جان بله این فرصت ما هم نون خورداریم هم خربزی خورداریم لالا یعنی نمیخذاری نه خو خیلی خدا حافظ چگه خونه مقدارم بفهمیدی؟ بله تو چگه خونه مقدارم تو به فکر نون باشه ما به فکر نور هستم به فکر خربزه هم هستم ولی به شما را نصیحت میکنم که هم به فکر نون چیم هم به فکر خربزه بیتره بابا نورو او بخیر بینی بخیر باشی خیر بینی بله بسته کنی که او بابا پیش شما گفتم بیا خودم خوب شد خانه رمضان رو دیدم اشتر رمضان جان خیریات بخیری چی گپوه یا راست خیریاته شکر زنده بشی کجا بودی چه کار میکنی رمضان گپ بازی بزن برو بودم ساعت زمینا میرم برو رمضان یک 500 متر دای گرفتم گفتم اگر بیکاری بیا خودم همین دایار شروع کنیم همین کلاک بکنیم برات گیلک ری کدوم گیلک ناس کلا گفتم ایتا کارا کردن نمیتونم باشه کنم تا غلطیده باشه انا برار کجیر گفتم مامور برو برای گپ زن برار کجیر بیام که برار ما کار نمیکنه ما بچه خاله ما عباس اگه میام خودت کار میکنم گفتم شما اون کار کردن نمیتونیم اون نفر قد بلند ما که خودی بل به دست نمیاد که اونجا بچینو تو اول نمیتونی برار تا بچه خاله تا عباس همین کار کردن نمیتونه این کار به درد شما نمیخوره درست میگی برو دیگه یک نفر حال ده بخو پیدا کن دیگه گفتم اگه بیکاری بیا بریم امیر نه بابا ما سر دلبردار دای ندارم نرالله تا شم به تا هفته و اونجا گل تیار کن لغت کن اونا بابا ده به دست دای چین بده 500 مترن کم نی اونا به دو ما خلاص نمیشه لالا از این وقت خونو که سو وقت به تا گلا تا شده نمیشه هفته مفته و 100 روز کی میشه برو سر دلبردار از این کارا ندارم رمضان جان شرایطی هست میگه به فکر نون شو که خربزه اوه برات خونوکی و گرمی و گپا نگه برات از این بگرد که لقمه نونی بخو پیدا کنی اصلا ما با مو خربزه مثلا پرده خور میکنیم به فکر نون نمیشیم برارم یعنی کار نمیکنی؟ از این گپا نه من اصلا 2 سال 3 سال میشه من میت بیکار بخو میگردم دیگه حالا با چم از این ندارم که ما برم کار کنم بابا تا هفته وا اگر نه به شرکت ها مال کار نمیرم کار نمیکنم حالا کمیت به ما بچلی الهی شکر یعنی با شرایطی هست که میگه به فکر نون شو که خربزه تو اصلا تو برو به فکر خربزه هم باشو به فکر نون هم باشو ما به فکر خربزه هستیم به فکر نون نیم برو حال عذیب زیرو ما برو دای بچینو همین تو بیکار بگرد که عاقبت تو سعی کنو چه کار خواست شد تا به می فعلا که همین تو بیکار بگشتیم به فکر نون و خربزه هم نشده عذیب زیرو هم بقصی و نیم